چرا تنبلی میکنیم؟ 7 تکنیک ژاپنی برای مقابله با تنبلی. اگر تو دوست داری ادامه ویدیو رو ببین. Welcome to Moji Talk. این 7 تکنیکی هستش که امروز میخوایم درباره‌اش صحبت بکنیم. کایزن، شیرین یوکو، ایکیگای، واباسابی، هاریاچی، گامبارو. کایزن به معنای small improvement every day، یعنی به معنای بهتر شدن‌های کوچیک روزانه. شیرین یوکو به معنای connection with the nature، یعنی با طبیعت ارتباط برقرار کن. ایکیگای به معنای reason for being، یعنی دلیل بودنمون و وجود داشتنمون تو این دنیا. واباسابی به معنای celebrating imperfections، یعنی اینکه اون نقص‌های خودمون رو جشن بگیریم و گرانشون بداریم. شوشن به معنای embracing the beginner's mindset، یعنی اون ذهنیت فرد مبتدی و آغاز کننده رو داشته باشیم. هاراهاچیبو به معنای eat until you're 80% full. گانبارو به معنای doing your best، یعنی بهترین عملکرد خودتو داشته باش و بهترین خودتو بذار وسط. 1. کایزن small improvement. کایزن به معنای این هستش که ما هر روزمون سعی بکنیم از روز قبلمون 1% بهتر باشه عملکردمون و این بهتر شدن تدریجی به تدریج و در مرور زمان خیلی تاثیر خودش رو نشون میده و باعث میشه که پیشرفت به سزایی داشته باشیم. اگر که بخوایم که هر روز 1% بهتر از روز قبلمون باشیم، این در گذر 1 سال یعنی به توان 365 اگر برسه، اون وقت در آخر سال ما 37 مرتبه بهتر از اول سالمون خواهیم بود که این خودش قدرت بهتر شدنهای تدریجی رو داره به ما نشون میده. فقط 1% تو هر چیزی که دوست داری بهتر از روز قبلت باش. این خودش به مرور کمک میکنه که اهدافت برات خورد بشن و قابل دسترسی بشه و فرق هم نمیکنه که چه چیزی باشه. تو هر چیزی که تو سعی بکنی 1% بهتر از روز قبلت باشی، در آخر سال 37 مرتبه بهتر خواهی بود. و وقتی که به هدفت رسیدی، رسیدن به اون هدفتو جشن بگیر و این باعث میشه که تو مشتاق‌تر بشی که هی سعی بکنی پروداکتیو‌تر بشی و هی عملکرد بهتری رو داشته باشیم. 2. شینرین یوکو، تاچ یا تماس شفادهنده طبیعت. شینرین به معنای فارست یا جنگل هست و یوکو به معنای حمام هست. در واقع وقتی اینها در کنار هم قرار میگیرن به معنای حمام جنگل هست، ولی این یه معنای استعاری داره و این به این معنا هستش که وقتی این دو تا واژه در کنار همدیگه قرار میگیرن، یعنی شما یک زمانی رو در خارج از منزلتون در طبیعت سپری بکنین، نه فقط به این معنا که برین در طبیعت راه برین، نه، بلکه یه مدت زمانی رو یه گوشه‌ای بگیرین بنشینین و سعی بکنین که انرژی طبیعت رو دریافت بکنین و ارتباط عمیقی رو با طبیعت برقرار بکنین که این خودش باعث میشه که بدنتون، ذهنتون و روحتون شفا پیدا بکنه و استرس و نگرانی کمتری رو حسش بکنید. 3. ایکیگای، discover the reason for being. این به معنای این هستش که دلیلی برای زنده بودنت پیدا بکن. ایکی در زبان ژاپنی به معنای زندگی هست و گای به معنای اون value یا ارزشی هستش که معنا یا مفهوم زندگی، اون ارزش زندگی هستش که وقتی اینا در کنار همدیگه قرار میگیرن به این معنایی که شما بتونین اون معنا و ارزش زنده بودنتون رو پیدا بکنین و یا حداقل دنبالش بگردین. ایکیگای در واقع اون نیرویی هستش که باعث میشه شما هر روز که از خواب پا میشین بخواین برین دنبال کاراتون و یه کاری رو بخواین انجام بدین و بخواین مفید واقع بشین تو این زندگی. 4 تا قانون ایکیگای هست که نقشه راه رو بهتون نشون میده. 1. Do what you love، کاری که دوست داری رو انجام بده. 2. Do what you're good at، کاری که توش خوب هستی رو انجام بده. 3. Do what the world needs، یعنی کاری رو انجام بده که دنیا بهش احتیاج داره. و 4. Do what you could be paid for، یعنی کاری رو انجام بده که بتونی بابتش پول دریافت بکنی. مرحله اول، شور یا اشتیاق. شور یا اشتیاق نقطه تلاقی یا تقاطع اون چیزی هستش که تو توش خوب هستی و اون چیزی که دوستش داری. مأموریت یا میشه نقطه تقاطع آن چیزی که دنیا بهش احتیاج داره و آن چیزی که تو دوستش داری. پروفشن یا حرفه نقطه تقاطع آن چیزی که تو بابتش میتونی پول دریافت بکنی و آن چیزی که تو درش خوب هستی. و در آخر ووکیشن نقطه تقاطع آن چیزی که دنیا بهش احتیاج داره و آن چیزی که تو میتونی بابتش پول دریافت بکنی. و وقتی هر 4 تای اینها رو در کنار هم قرار بدی باعث میشه که به معنای زنده بودن و دلیل زنده بودنت پی ببری که همون ایکیگای هستش. 4. وابیسابی به معنای پیدا کردن بیوتی یا زیبایی در نقص‌ها. Finding beauty in imperfections. فلسفه پشتش این هستش که imperfections یا نقص گرامی داشته میشه و تو دنیای واقعی شما به دنبال اون نقص‌های خودتون میگردید.
و توش دنبال زیبایی هستین. نمادش هم اون ظرف‌های سرامیکی هستش که میشکنه و میان بینش رو با طلا یا آب طلا یا رنگ طلایی میپوشوننش و یک معنای دوباره‌ای به اون ظرف شکسته شده میدن. و در زندگی واقعی به این معنا هستش که شما ضعف‌ها و نقاط ضعف خودتون و نقص‌هاتون رو بپذیرین و جلوی خودتون رو نگیرین. خیلی از ما تو این دنیا از جاهای مختلفی میایم و یا زبان انگلیسیمون ضعیفه یا هر چیزی و برای پیدا کردن کارمون یا حرفمون یا علایقمون همیشه جلوی خودمون رو میگیریم و ضعف‌ها و نقاط ضعفمون به چشمون میاد، در صورتی که ما باید سعی بکنیم که اون ضعف‌ها رو بپذیریمشون و جرأت و شجاعت اینو داشته باشیم که با وجود ضعف‌ها و نقاط ضعفمون بخوایم که خودمون رو نشون بدیم و دیده بشیم. اون وقت هستش که ما پیشرفت می‌کنیم و درهای موفقیت به روی ما باز میشن. 5. شوشن. Embracing the beginners یعنی چی؟ یعنی ذهنیت بهتری رو برای خودمون داشته باشیم. خب این یعنی چی؟ شونریا سوزوکی میگه که in the beginner's mind there are many possibilities but in the expert mind there are few. این به این معنا هستش که تو ذهنیت یک فردی که آغاز کننده یک راهی هست همه جور احتمالاتی قابل قبوله و پذیرفته شدنی هست و بهش فکر میکنه، ولی تو ذهنیت یک فردی که اکسپرت یا متخصص یک حیطه‌ای هستش یه سری قوانین و قاعده ها و قانون‌هایی وجود داره که اون فرد رو اومده چشم و گوشش رو بسته و محدودش کرده به همون قانون‌ها و قواعد. و شوشن در واقع داره به ما میگه که شما باید ذهنیتتون رو مثل یک فرد مبتدی قرارش بدین، یعنی همیشه به اون باورهای خودتون عمیقاً اعتقاد نداشته باشین و یک جایی رو یک مقداری هم برای پذیرفتن چیزهای جدید بگذارین که بتونید با ذهنی باز به مسائل نگاه بکنین. این باعث میشه که خلاقیتتون رشد پیدا بکنه و خودش رو نشون بده و در واقع شما در زندگی بهتره که همیشه با ذهنیت یک فرد دانشجو یا دانش آموز باشین تا اینکه یه فردی که کاملا همه چیز رو بلده و در یک حیطه‌های خاصی تخصصی داره. چون که اون غرور و اون ذهنیت که من بلدم همه چیز رو در حیطه کاری خودم باعث میشه که شما نتونین چشمتون و ذهنتون رو باز بذارین روی راه حل‌های جدید در مقابله با مشکلات. 6. هاراهاچیبو. هاراهاچیبو به معنای این هستش که شما وقتی 80% احساس سیری کردین دیگه غذا نخورین. این باعث میشه که هم به اندازه کافی این احساس رو دارین که غذا خوردین و براتون کافی بوده و در عین حال هم نه اونقدر زیاد غذا خوردین که احساس بی‌حالی و بی‌رمقی داشته باشین و بخواید بعدش بگیرین بخوابین. در واقع این ذهنیتی هستش که ما میتونیم نسبت بدنمون یا ذهنمون داشته باشیم که به ما کمک میکنه که از اون بی‌حالی یا کرختی که وقتی غذا زیاد میخوری رو احساس میکنی به دور باشیم، به خاطر اینکه اون خودش باعث میشه که شما بخواید احساس تنبلی بکنین و علاقه نداشته باشین که برین سراغ کاراتون. 7. گانبارو. The spirit of doing your best. به معنای اینکه بهترین خودتو انجام بده. همیشه 100 خودتو بذار وسط. این کانسپتی هستش که به شما کمک میکنه که همیشه بهترین خودتون رو انجام بدین و در واقع 100 خودتون رو بذارین وسط برای اون کاری که میخواین انجامش بدین و در مواقع سخت طاقت بیارین و بخواید که کار رو ادامه بدی و به موفقیت برسید. در واقع گانبارو به ما کمک میکنه که تا آخرین لحظه‌ای که میتونیم ادامه بدیم و استمرار داشته باشیم، به خاطر اینکه رمز موفقیت در استمرار داشتنه. یادتون باشه که به دنبال یک زندگی شاد اون قدم‌های کوچک هستن که وقتی اینها روی هم جمع میشن یه موفقیت بزرگی رو با خودشون به ارمغان میارن. عقلانیت و منطقی که دارین رو در آغوش بگیرین و ازش برای رسیدن به اون موفقیتی که میخواین استفاده بکنین. این بود از ویدیوی امروزمون. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. حالا شما بهم بگین که تنبلی برای شما چطوری هست؟ شما از چه راهکارهایی استفاده میکنین تا بتونین که به تنبلیتون غلبه بکنین؟ خیلی خوشحال میشم که اگر نقدی انتقادی دارین توی کامنت ها برام بنویسین. خوشحال میشم دکمه سابسکرایب رو بزنین و تا ویدیو بعدی خداحافظ.